سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من هانیه هستم، یک آشپز خانگی که دستورالعمل‌هایی که بارها امتحان کردم رو با شما به اشتراک میذارم. پس با خیال راحت همه دستورات رو امتحان کنید و لذت ببرید. بیایید بدون معطلی به سراغ درست کردن یک نون بدون فر راحت و خوشمزه بریم. برای شروع یک لیوان آب ولرم داریم که به همراه یک قاشق چایخوری سرصاف مخمر و یک قاشق چایخوری شکر با هم ترکیب می‌کنیم. حالا یک عدد تخم مرغ کوچیک داریم که اون رو هم به مواد اضافه می‌کنیم و کمی هم می‌زنیم تا از حالت لختگی در بیاد. در نهایت 3 لیوان آرد رو به همراه نصف قاشق چایخوری نمک اضافه می‌کنیم و آروم شروع به هم زدن می‌کنیم. کمی که هم زدیم با دست شروع به ورز دادن میکنیم. اونقدر ورز میدیم تا خمیر وسط ظرف جمع بشه. خمیر که به این شکل وسط ظرف جمع شد، حالا 15 گرم کره رو اضافه میکنیم و ورز میدیم تا کره کاملا به خورد خمیر بره. در حین ورز دادن خمیر همراه با کره، خمیر کمی شل و چسبنده میشه. به ورز دادن ادامه بدید تا چسبندگی خمیر از بین بره. اگر ورز دادن براتون سخته، به این شکل به خمیر ضربه بزنید تا کامل چسبندگیش گرفته بشه. در نهایت خمیر نرم و لطیفی داریم که به دست تمیز نمیچسبه. حالا 100 گرم کره ذوب شده رو داخل یه ظرف مناسب میریزیم و 1/3 لیوان روغن مایه رو بهش اضافه میکنیم و با هم ترکیب میکنیم. حالا خمیرمون رو به 4 قسمت تقسیم میکنیم و هر قسمت رو چونه میکنیم. حالا هر قسمت رو با دست کمی باز میکنیم و دو طرفش رو داخل کره ذوب شده میزنیم و اجازه میدیم که داخل همون کره باقی بمونه. این کار رو برای همه قسمت‌های خمیر انجام میدیم. حالا خمیرها رو کنار میذاریم و اجازه میدیم 10 دقیقه توی همین حالت باقی بمونن. یک دست جعفری داریم که توی این فاصله خردش میکنیم. جعفریای خرد شده رو داخل یه ظرف مناسب میریزیم و حالا سراغ پیاز میریم. یک عدد پیاز متوسط داریم که اون رو ورقه نازک میکنیم. ورقه های پیاز رو از هم باز میکنیم و به جعفری خرد شده اضافه میکنیم. حالا به همراه کمی نمک همه رو با هم ترکیب میکنیم. ترکیب رو کنار میذاریم و به سراغ خمیر میریم. از همون کره ذوب شده سطح کار رو کمی چرب میکنیم و هر قسمت خمیر رو به این شکل روی سطح کار میذاریم و با دست شروع به باز کردنش میکنیم. در حدی بازش کنید که نازک بشه اما پاره نشه. دو طرف خمیر رو به این شکل برش میزنیم و از موادی که آماده کرده بودیم وسطش قرار میدیم. روی ترکیب پیاز و جعفری کمی پنیر پیتزا میریزیم که میتونید از پنیر صبحانه هم استفاده کنید و بعد به این شکل که در ویدیو میبینید خمیر رو تا میزنیم.
لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش‌های جدید رو دریافت میکنه. همه قسمت‌های خمیر رو به همین شکل آماده میکنیم. حالا هر قسمت از خمیر رو که آماده کردیم داخل تابه‌ای که از قبل روی شعله کم گذاشتیم و داغ شده قرار میدیم و با دست به این شکل بازش میکنیم. حتما خمیر رو داخل تابه باز کنید چون خمیر نازکه، اگه روی سطح کار بازش کنید نمیتونید به راحتی انتقال به تابه بدید. و حتما دستتون رو چرب کنید که باز کردن خمیر براتون راحت باشه. بعد از 2 تا 3 دقیقه خمیر رو برمیگردونیم تا سمت دیگش هم بپزه. بهتره هر سمت خمیر رو طی 2 مرحله بپزید. به همین راحتی نونای خوشمزه ما آماده میشه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.